سلام عرض ادب ارادت داریم. خیلی خوشحالم در خدمتتون هستم. انشالله که حال دلتون عالی باشه. اینجا روستای جواهرده هست. به همین جایی که مشاهده میکنید آبشار روستای جواهرده هست. یه روستایی با مناظر دیدنی و دلانگیز، هوای مطبوع و مردمانی خونگرم. توصیه میکنم که اگر فرصت شد بیایید و از این مناظر لذت ببرید. حلبای چوبی رو که میبینید در ارتفاع واقع شدن که منظره زیبایی رو به بیننده میدن. این روستای معروف به روستای ابر هست، به خاطر اینکه بیشتر فصول سال پوشیده از ابر هست و هوای بسیار عالی داره، بسیار خنک هست و مطبوع و تمیز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنونم که لایک میکنید. کامنت و اشتراک گذاری هم فراموش نشه. تا ویدیو دیگه شما رو به خداوند منان میسپارم. خدا یار و نگهدار شما.